пеш аз духтарро ба автобус шинодан фикр кардан лозим. اینجا گپ سری دختر نمیرود. اینجا گپ سری مناسبت پسر و مادر میرود. این مهمتر جدی‌تر است. مادر جان شما با کجا میروید؟ به خانه هم میروم. سلام علیکم. در اون جایی که مرا نمیخوان من زندگی نمیکنم. خاله اسما چه حال داره؟ بیایید دستانتون رو ببوسم. مادر جان خیزید میرویم. این طور ممکن نیست. من اقرار میشم که نادرست رفتار کردم. مرا ببخشید. چطور من شما را دوست نمی داشتم مادر؟ آخر آن خانه شما هم هست. ولی تو اینطور نمیگفتی. من گفتم که اگر تو خواهی من میروم. تو چی گفتی؟ گفتی که اختیار به خودت مادر. خاله اسما او در حقیقت اشتباه کرد. قسم میخورم از دیروز باز پشیمان است. به خداوند قسم پشیمان شده است. در این زمانه حاضر آدم‌ها برای عروسشون اتوبوس را باز نمی‌دارند، ولی او از برای مادرش راه باز. دیگر چیکار کنم؟ پسر خوب بود است که اشتباهش رو فهمید. البته مادر جان سو هم پشیمان است. مادر ما نو توی شدیم و کمی به خود بودیم. او بخشید. چی اکنون نمیرویم؟ صبر کنید اپا، من آنها را آشتی در آورده ایستادم. خاله اسما قریب که راضی شد. یک لحظه دیگر. خب با تو میروم، ولی یک باری دیگر چونی رفتار کنی با پای افزونم با دهانت میزنم. مایل است مادر جان، زنید. مایل است مادر جان. کف کوبی میکنه. بیاید رفتیم مادر جان. خوب رفتیم. جمعتون هم دارم. حاضر همش رو میگیرم. رفتیم مادر. بیا. полковник گردیم، می توانیم کمی صحبت کنیم؟ یک مسئله شخصی. البته با من بیا. من در خصوص یوز به شما یک چیز رو گفتن می خواهم. تینجیست انشالله. او رو بازداشت کردن، تحت نظارت است. تحت نظارت؟ کی؟ آن روز شما در عملیات بودید، معلومات آمد، ولی از سببی آنی که شما نبودید مرا خبردار کردند. حاضر او در کجاست؟ حالش خوب است؟ خوب است، خواطر نشوید. او را رها کردند. بیانات دادن لازم نامد. چطوری او گفت؟ یک حادثه ناخوش سر زده است. او در یک طرف خانه جنجال کرده است. درباره یوزی خودمون میگوییم. من همین را شنیده حیران ماندم. با نظر داشته روزهای بدی که او سپری کرد، فکر کردم که او مشکلی روانی دارد. خواستم شما را خبردار کنم، شاید او به کمک نیاز داشته باشد. تشکر دریا. من این مسئله را میبینم. خوب میرویم. نظام شنید بچه ها. ضمن پرسش باران نام اردال ابد را به زبان آورد. او با همه اعضایان گروه در تماس شده کار را پیش میبرد. اردال را دستگیر کنیم. همه‌شان به دستمان میافتند. بله، اما او را زنده دستگیر کردن لازم. او را یک مدت از سازمان پنهان نگاه داشتن لازم است تا وقتی که آنها میفهمند ما عملیات را به انجام میرسانیم. ما اردال را چطور بازداشت میکنیم قماندان؟ ما میدونیم که اردال گروه های تروریستی را با اشیاء خام مواد ترکنده تامین مینماید. از همین خاطر او در باز زیر نظارت است. یک کشف ما برای فهمیدن وضعیت به آنجا فرستاده شده است. معلومات کشفانی ما اینجاست. با یک تیر دو فاخته زدن میخواهد. انباره که گفتم همینجاست.
تنها آمدی؟ باراننده ام. برای در اینجا به محافظ گشتن